سلام دوستان، چطورین؟ خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. سریع بریم سراغ معرفی یه ایردراپ که ایردراپ متاسیتی هستش. دوستان این ایردراپ واریز آنی هستش، یعنی به محض اینکه شرایطش رو اوکی بکنین و دکمه واریز رو بزنین حدود 1 الی 2 ساعت بعد واسهتون واریز میشه. ولی یه نکته داره، حداقل برداشت این ایردراپ 15,000 توکنه که موقع ثبت نام فقط 2,000 توکن میده. حالا بقیه این توکن ها رو شما یا میتونین با رفرال بگیرین یا اینکه اونجا یه دکمه بونوس داره و شما هر روز روی اون دکمه کلیک میکنید و بونوس روزانه‌تون رو دریافت میکنین تا به 15,000 تا برسین. ولی این خیلی طول میکشه، پس بهتره که بتونین رفرال بگیرین یا حداقل رفرال فیک بزنید. دوستان بابت رفرال فیک هم فقط به اکانت تلگرام نیاز داریم، باید چند تا اکانت تلگرام داشته باشیم. پس من همین اول اتمام حجت کردم، بهتون گفتم که این ایردراپ نیاز به رفرال داره اگه بخواین سریع برداشت بکنین. اگرم به حد نصاب برداشت نرسیدین، زمانی که ایردراپ تموم بشه واریزی ها انجام میشه. مثلا شما حتی یه دونه رفرال هم نگرفتین، اون 2,000 تا توکنی که توی موجودی دارین زمانی که ایردراپ تموم بشه واسهتون واریز میشه. خیلی خب، قبل از اینکه بریم سراغ شرکت توی این ایردراپ لطف کنین اگه هنوز کانال منو سابسکرایب نکردین حتما روی دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن زیر ویدیو کلیک کنید. زنگوله بغلش هم روی آل یا همه تنظیم کنید تا به محض اینکه ایردراپ جدیدی منتشر کردم شما سریعا ازش مطلع بشین و بتونین ویدیوشو ببینید. همچنین اگه بیاین توی بخش توضیحات ویدیو اینجا چند تا لینک میبینین. لینک اول مربوط به کانال یوتیوب دوممونه، اونجا یه سری ایردراپ ها که مربوط به ایردراپ های گوره کشیه بارگذاری میکنیم. ولی توی لینک پایینی که لینک کانال تلگراممون هست حتما باید عضو بشین، چون آدرس کانترکت تمام ایردراپ هایی که منتشر میکنیم توی این کانال قرار میدیم. الان آدرس کانترکت همین ایردراپ هم توی این کانال قرار دادیم. خیلی خب، واسه شرکت توی این ایردراپ شما میان توی بخش کامنت ها، اولین کامنتی که خودمون گذاشتیم و پین کردیم مربوط به لینک شرکت توی همین ایردراپ. روی این لینک کلیک میکنید و وارد ربات ایردراپ میشین. ببینید اینجا من اسکرین شات واریزیشو قرار دادم. خیلی خب، بعد از اینکه وارد ربات ایردراپ شدین روی گزینه استارت کلیک میکنین. تو مرحله بعد یه سری تسک به شما میده که باید انجام بدین. توی چنل عضو میشین، برمیگردین توی گروهشون عضو میشین، برمیگردین توییترشون رو فالو میکنین. من چند تا کار دیگه هم انجام میدم. توییترشون رو فالو میکنین، آخرین پستی که پین کردن و لایک و ریتوییت میکنید. خب چون این کارا را بعداً از ما میخواد، پس بهتر همین الان انجام بدیم. برمیگردیم توی ربات. تو مرحله بعد گفته یوتیوبمون رو سابسکرایب کنین. خیلی خب، ما یوتیوبشون هم باز میکنیم، سابسکرایب میکنیم، برمیگردیم توی ربات. تو مرحله بعدش گفته توی این دوتا چنل و گروه عضو بشین. ما عضو میشیم، این از چنل اینم از گروه. اوکی، برمیگردیم عقب. گفته این توییتر هم فالو کنید و ما باز هم مثل دفعه قبل لایک و ریتوییت هم انجام میدیم، چون تو مرحله بعد از همون میخواد لایک و ریتوییت. خیلی خب، برمیگردیم توی ربات. دیگه چه کارهایی از ما خواسته؟ گفته این چنل هم سابسکرایب کنین. ما این چنل هم سابسکرایب میکنیم و در نهایت در مرحله آخر به ما گفته که اکانت اینستاگراممون رو فالو کنین. فقط من اینستاگرام ندارم توی سیستم، شما حتما این کار رو انجام بدین. اینستاگرامشون رو فالو میکنین، آخرین پستشون رو لایک میکنین و زیر آخرین پستشون یه کامنت مینویسین. حتما اینو انجام بدین. خیلی خب، روی گزینه چک کلیک میکنیم و روی جوین ایردراپ کلیک میکنیم. خب ما روی سابمیت دیتیلز کلیک میکنیم دوباره و یک کپچای امنیتی بهمون میده. این کپچای امنیتی رو وارد میکنیم. دقت کنید این کپچا به حروف کوچیک و بزرگ حساسه و حتما باید
رعایت بشه. اوکی، ما این کپچه امنیتی رو وارد کردیم. تو این مرحله که گفته توی همون چنل و گروه عضو که ما عضو شدیم، تو این مرحله داره به ما میگه که همون توییتر اولی رو فالو کنید و آخرین پستی که پین کردن و لایک و ریتوییت کنید که ما انجام دادیم. حالا میگه که آیدی اکانتتون رو وارد کنید. ببینید لینک نمیخواد، آیدی اکانتتون رو میخواد همراه با ادساین. میریم توی پروفایل خودمون، این آیدی اکانتمون میشه. اینو کپی میکنیم و میایم داخل ربات وارد میکنیم. خب حالا تو این مرحله بهمون گفته یوتیوبمون رو سابسکرایب کنین که ما انجام دادیم و ازمون میخواد لینک کانال خودمون رو بهش بدیم. خب ما که کانال نداریم، پس گفته میتونین جیمیلی که باهاش سابسکرایب کردینم وارد بکنین. خیلی خب، پس ما جیمیل اون اکانتمون هم وارد میکنیم. خب ما جیمیلش هم وارد کردیم و توی این مرحله بازم میگه توی اون دوتا گروه کانال عضو شدین. بله عضو شدیم. خب توی این مرحله میگه که وارد این کانال بشیم و زیر آخرین پستی که قرار دادیم یه کامنت بذارین. خب ما وارد کانال میشیم، میریم توی آخرین پستشون یه کامنت ارسال میکنیم و برمیگردیم داخل ربات. روی گزینه دان کلیک میکنیم. تو این مرحله دوباره از ما آیدی توییترمون رو میخواد که ما وارد میکنیم، چون لایک و ریتوییت و اینا رو که قبلا انجام دادیم همون اول ویدیو. و باز هم به ما گفته که یوتیوبمون رو سابسکرایب کنین، لایک کنین و فلان و اینا، و جیمیلی که باهاش توی یوتیوب این کارا رو انجام دادیم وارد کنین. خیلی خب، ما دوباره یه جیمیل الکی وارد میکنیم مثل دفعه قبل. شما جیمیل واقعی وارد کنین، من دارم الکی می نویسم چون من با یه اکانت دیگه خودم ثبت نام کردم. و در نهایت گفته که اینستاگراممون رو فالو کنین و آخرین پستمون رو لایک کنین و کامنت بذارین و اینو به شما گفتم حتما انجام بدین. و در نهایت آیدی اینستاگرامتون رو وارد بکنین. من این اینستاگرام ندارم، یه چیز چرت و پرت نوشتم. خب حالا توی این مرحله ببینید عکسش هم زده، سیمبلش هم نوشته، داره بهتون میگه آدرس کیف پول توموچینتون رو وارد بکنین. میرین از توی تراس ولت روی توموچین کلیک میکنین و آدرس اون کیف پولتون رو میاین اینجا وارد میکنین، مثل هاتمون که آدرس توموچین میخواست ولی خیلی ها بایننس اسمارت چین وارد کرده بودن. نکنین، دقیقا همین توموچین که نوشته باشه تومو، اینو کپی میکنین آدرسشو، میاین اینجا وارد میکنین. خیلی خب، ما یه آدرس الکی هم وارد کردیم چون میگم این اکانت واسه من مهم نیست، من با اکانت هستیم ثبت نام کردم. اینجا روی گزینه کانفرم کلیک میکنیم که اطلاعاتمون ثبت بشه دیگه، به طور کامل کارمون تموم بشه. ببینید در حال حاضر موجودی ما 2000 تا از این توکنه. اینجا یه گزینه کلیم ریوارد داره که 500 تا توکن بهش اضافه میکنه. و اگه بیایم روی گزینه ویدراو کلیک کنیم ببینید اینجا نوشته مینیمم برداشتش 15000 تاست. پس همونطور که گفتم برای برداشت نیاز به رفرال داره. بابت هر رفرال هم بهتون 2000 توکن میده، یعنی چیزی حدود 7 تا رفرال شما نیاز دارین. میتونین با گوشی دوستاتون یا خانوادهتون عضو بشین. ببینید فقط کافی عضو ربات بشین و توی گروه و چنل تلگرامیشون عضو بشین و اون کپچای امنیتی اول رو وارد کنین دیگه. بعد اون اصلا نیازی نیست انجام بدین بابت رفرالا و رفرالتون اینجا ثبت میشه. خیلی خب، اینم از ویدیو امروز صبح بود. من حدود 1-2 ساعت دیگه بازم یه ویدیو قرار میدم. سعی میکنم بدون رفرال باشه ویدیو بعدی و واریز برای همه، ولی چون فعلا توی تعطیلات کریسمسی بودیم خب یکم تعداد ایردراپ ها اومده پایین و تعداد ایردراپ های فیک و اسکم به شدت رفته بالا. به همین دلیل زیاد ایردراپ خوبی پیدا نمیشه که قرار بدم. انشالله از فردا پس فردا درست میشه همه چیز. پس حتما کانال رو سابسکرایب کنین که از ویدیوهای بعدی هم جا نمونین. فعلا روزتون خوش، خدا نگهدار.